لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أعوذ بالله السميع العليم من همزات الشياطين، وأعوذ بالله أن يحضرون. إن الله هو السميع العليم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الحمد لله كما هو أهله. الصلاة والسلام على سيدنا ونبينا وشفيع ذنوبنا أبا القاسم محمد وآله الطيبين الطاهرين المعصومين. شب جمعه است. آقای خو مولای خو امام یسر علیه السلام را یاد منیم و تمامی مو یک جای کی دعای سلامتی امام زمان علیه السلام را میخوانیم. اللهم صل على محمد و آل محمد. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم كن لوليك الحجة ابن الحسن صلواتك عليه وعلى آبائه في هذه الساعة وفي كل ساعة وليا وحافظا وقائدا وناصرا ودليلا برحمتك يا أرحم الراحمين. صلوات. عزاداران مظلوم کربلا، عاشقان ابا عبدالله الحسین علیه السلام، سلسله بیسی اسمو مکه و مدینه بودک و امشب شب جمعه است. از خدا امیر بخواهیم که شب جمعه باشه مد مدینه باشیم و انشالله شب جمعه باشه که د مکه باشیم. اما دی رسیدی دزی جای میخوای امروز یک مختصر تاریخچه یا زندگانی رسول گرامی را خدمت شما عرض کنی. رسول گرامی وقتی که در دنیا آمده یعنی 570 عیسوی بوده. 570 عیسوی امو سال عام الفیل بوده. یک عام الفیل رسول گرامی در دنیا آمده، یعنی سالهایی که در من اسلامی بوده. قبل از اسلام عام الفیل بوده، یعنی یک عام الفیل خلاصه سالی که فیلها حمله کردن برای خانه خدا تا 40 سال، یعنی 40 عام الفیل، یعنی سال که است در نام از سال فیل که است حساب مشودک. وقتی که رسول الله 40 ساله مشنه، ای حمله فیلها هم 40 سال مشنه. او وقتی که رسول گرامی 40 سال شدک و مبعوث به رسالت مشنه، دیگه که است در زو لحظه ای ازو بعد که است سال عام الفیل ختم مشنه، سال بعثت شروع مشنه. و بعد از بعثت که رسول گرامی در مکه است و شب هجرت وقتی که هجرت مونه از مکه طرف مدینه موره و ازو بعد که است هجری گفته مشنه، سال هجرت گفته مشنه. پس رسول گرامی یک عام الفیل در دنیا مایا. علی مرتضی علیه السلام 10 عام الفیل، علی مرتضی علیه السلام 30 عام الفیل در دنیا آیا. یعنی وقتی که رسول گرامی مبعوث به رسالت شده، رسول الله 40 ساله است و علی مرتضی علیه السلام 10 ساله است.
یعنی رسول گرامی 30 سال کلان است از علی مرتضی علیه السلام و عمرای هر دویشی 63 سال است. هم علی مرتضی علیه السلام 63 سال عمر کده و هم رسول گرامی 63 سال عمر کده. یک صلوات بخوانین بر محمد و آل بیت محمد. اللهم صل علی بر محمد و اهل بیت محمد صلوات. برای تعجیل در ظهور امام اصر علیه السلام صلوات. آواز صحیح مایده شما؟ رسول گرامی وقتی که در دنیا مایا مادر رسول الله حضرت آمینه است و دودن دایه رسول الله را شیر داده، یک صوبیه است که 4 ماه شیر داده و دویمنیشی حلیمه سعدیه است. تا 5 سال رسول گرامی در نزد حلیمه سعدیه است و بیرون از شهر مکه است. پدر رسول گرامی که قبل از تولدش از دنیا موره جناب عبدالله است. بعد از جناب عبدالله کسی که کفالت کده، سرپرستی کده، پدر بزرگشی حضرت عبدالمطلب سرپرستی کده. رسول گرامی وقتی که 5 ساله مشنه مایا به سوی مادر، طرف آغوش مادر مایا و مایا دمنی مکه نزد مادر خون و مادرشی همراه ایمن کی کنیز عبدالله بوده. قد فرزند خموره که از یسرب خلاصه یک دیدار کنه، یعنی مدت زیاد شده که جناب آمینه رشته دارای خور ندیدن. خلاصه اینا مایند یسرب و جایی که یک ماه عبدالله پدر رسول گرامی اونجی بیمار منده. او جای وقتی که میرسه یا او خانه وقتی که میرسه اگرچه رسول الله پدر خور ندیده اما مادرشی پدر بزرگشی اینقدر درباره فضائل پدرشی گفته امی که او خانه رو منگرنه رسول الله اشکبار مشنه. رسول الله درباره و تمام خانواده مادرشی و ایمن اینا که است نسبت به عبدالله احساس خلاصه لطف مونه، احساساتی از اینا ابراو مشنه و خیلی اونجی گریه مونن. مدتی هم قد مادر خون در یسرب ممنه، مدت مختصری و واپس طرف مکه کی مایا. قبل از اینکه اینا در مکه برسه جایی است، سرزمینی است در نام ابوا که در اونجی جناب آمینه بیمار مشنه و امونجی از دنیا موره. پس رسول گرامی پدرشی کی از دنیا رفته؟ یعنی قبل از تولدشی بابایشی پدرشی از دنیا رفته و مادرشی وقتی که رسول الله 6 ساله است مادرشی جناب آمینه از دنیا رفته و بعد از اینکه است حضرت عبدالمطلب هم پدر است و هم مادر است، هم پدر بزرگ است. یعنی تمام هم و غم حضرت عبدالمطلب چی است که از رسول خدا دفاع کنه. اموتر که ذکر کدم بعضی از جملاتی که از بزرگان مثلا رسول الله مثل حضرت عبدالمطلب، جناب هاشم و جناب عبد مناف و امیتر از حضرت ابو طالب وقتی که نقل شده اینا از چی حکایت مونه که تمام اجداد رسول الله بر دین حنیف است، تمام اجداد رسول الله موحد هستند که منیزی سلسله اجداد اسینا شرک نی هستند، مشرک نی هستند و تمامی درای حق هستند و تمامی اجداد اسنا خلاف از کلچر است که یعنی ارزش های انسانی را کم مونه و کلچر های مثلا شراب کلچر، مثل بیگناه ها را قتل عام کدو، مثل خیلی از چیزا، مثل دانس و رقص و موسیقی، اونایی که دور از راه انسانیت است آبا و اجداد رسول الله هر کدامشی در خلاف سنا خلاصه آواز بال کردن. وقتی که رسول گرامی 8 ساله مشنه جناب عبدالمطلب هم از دنیا موره دیگر رسول الله این 3 دانه کلان خلاصه که است سختترین غم در زندگیشی در عالم کودکی است.
قبل از تولد چی پدرش از دنیا موره، 6 ساله است مادرش از دنیا موره، 8 ساله است یعنی پدر بزرگ شی به قول اسمو باکل چی یعنی جد پدریش از دنیا موره. قبل ازی در آخری ایام خو حضرت عبدالمطلب جناب ابو طالب را انتخاب مونه و رئیس تمام قبایل از بعد حضرت ابو طالب علیه السلام است. کسی که کلیددار یعنی چابی خانه خدا پیشی است. او زمان کسی که چابی خانه خدا پیشی بود او کسی کلان قوم بود، حرف بودک، چی مثلا موحد بود، چی مشرک بود، چی مسیحی بود، تمام اهالی مدینه و تمام قبایل کسی ایره ایز کلان خلاصه کلان خورمان مکد و ایناره کسی حرف شیر گوش مکدن. خب حضرت عبدالمطلب وصیت مونه که بعد از ما کسی که بهترین میتونه از رسول اکرم دفاع کنه و هم رسول اکرم را پرورش کنه حضرت ابو طالب علیه السلام است. و حضرت ابو طالب علیه السلام را درباره ازی که موحد است انشالله یگو وقت دیگه، اما فقط امی قصد خدمتشون بگم. وقتی که در مدینه بارش نموشد، در مکه بارش نموشدک، وقتی که قحطی و خوشسالی بود، حضرت ابو طالب تنها رسول الله را می گرفت که هنوز کسی مثلا 8 ساله 9 ساله 10 ساله 12 ساله در زی عمره بودن، هنوز مبعوث به رسالت نشده بود. دست رسول الله را می گرفت میماد کنار خانه کعبه، یعنی پرستش بود. یک نفر یک دنه دلیل نیست که از ابو طالب یک دنه بوده باشه یا از بنی هاشم یک دنه، منیزی 3 دنه 360 دنه یک دنه بوت از خاندان نیست، نه از عبد مناف است، نه از هاشم است، نه از عبدالمطلب است، نه از ابو طالب است، از هیچ کدام از اجدادی است، نه از حضرت حمزه است، نه از برادرای علی و مرتضی عقیل و جعفر و عبدالله، از هیچ کدام از اینا یک دنه بوت نیست. اما ابو طالب برای ازی که مثلا باران رحمت باید خوشسالی از بین بوره میماده کنار خانه کعبه می نشسته و قد خود رسول گرامی را می آورده و خدا را در عظمت قسم می داده و بعض اوقات ایتر بوده که جناب ابو طالب دعا مونه خلاصه باران رحمت الهی در اونجی در باریدن مشنه. خب حضرت ابو طالب علیه السلام دیگه هم پدر برای رسول الله یک عجیب عشق بوده، یک عجیب محبت بوده بین ازی امو و پسر برادر، یعنی بین بچه کاکا و بین بچه برار و کاکا در زبان اسمو. برحال یک عجیب یعنی هیچگاه حضرت ابو طالب علیه السلام رسول خدا را تنها نمیشته، یعنی 8 سالگی 9 سالگی 12 هیچ وقت تنها نمیشته. وقتی که شبها مشوده در جای فرزندانی از خود خواه می داده، گای جعفر را بال مکده در جای رسول الله و رسول الله را در جای جعفر، گای عقیل بال مکده در جای رسول الله، رسول الله را در جای عقیل و گای هم در جای طالب. اگر مشرکین یا یهودیا بخواه رسول الله را قتل کنه دمو، چونکی درباره یهودیا قرآن مجید میگه که یهود اینقدر نسبت در رسول الله خبر داشتن، مطالعه داشتن، من مثلا کتابهای قدیمی، من تورات، من انجیل، من زبور، اینا اینقدر خبر داشتن، از بزرگای خوشنیده بودن، اینقدر رسول الله را میشناخت مثل ازی که بچه خور بشناسه. دیده یک آدم بچه خور میشناسه، از تمام خویبویش خبره، از تمام عاداتش خبره، چی رنگ را موره، چیز مخوره، یعنی این تمام نشانیای نبی آخر الزمان را یهودی خبر داره. ولی یهودی چی است؟ یعنی دشمنترین مسلمانا که قرآن مجید مگه چی است؟ شدیدترین دشمن مسلمانا چی در او زمان باشه، در زمان رسول الله، چی در زمان ازمو باشه، یهود است. امروز هم شما توخ کنین، یعنی دقیق کی است، تجزیه و تحلیل کنین، مطالعه کنین. بین ملکا کی جنگ است، لاین کشیده است، بارر اندختر ایه، چی جنگ فرقه‌ای باشه، چی جنگ قومی باشه، اکثر از اینا پس پشت دست از کی است؟ صهیونیسم است، زاینیستا هستند که اینا برمیگرده دمو یهود، که هیچ وقت که است خلاصه یهود دوست مسلمانان نموشنه، که یک ریزه مثال چی یک کم که است دگیر از اینا که طاقت آمادن و در 6 روز اینا خلاصه اردن و مصر 6 دنه ممالک اسلامی را اینا شکست دادن. در نامی مثلا یک
گروه ناجایز، یک گروهی که ناجایز آمده در سرزمین فلسطینیا قبضه کرده در نام اسرائیل. بهرحال اینا که است یعنی دایی رنگ حضرت ابو طالب علیه السلام از کی دفاع مونه؟ از رسول گرامی دفاع مونه. خب من مکه اینی رسم بوده که هر سال اینا برای تجارت مو رفتن، یا مثلا متوخ منی مردمی ازموم کم رواج است و قد زیاد نیست، امی بستا ازمو کی برای تجارت مورن، بسایی که مثلا بسای قافله هستن. خب اینا بالاخره رای هم دیگه برای اسمونه منده تمام دروازه بند کده. یک از بهترین راه هم ظاهرین مبرن و هم مال التجاره مبره و هم مال التجاره میره که برای خیلی ها کسه اصل امو مال التجاره شده. یک صلوات بخوانین بر محمد و اهل بیت محمد. او زمان هم میتر بودن. البته یک چند گبا قدزی قافله والا داره انشالله در وقت چی گسته، در وقت چی مراد یعنی یک دو شعبات گسته اینا را خدمت از اینا عرض مونیم که چی رنگا باید گسته ظاهرین را ببره و چی رنگا برتاو داشته باشه، چی چیزا را باید ببره و چی چیزا را نباید ببره. انشالله کم کم گسته خلاصه درباره زنا یک دو شعبات گسته بیان مونی. هر سال اینا مرفتن خلاصه مال التجاره مبردن در شام و از اون جگه مال التجاره می آوردن. بس حضرت ابو طالب هم تصمیم میگیره اراده مونه که امسال بوره. این زمانی است که رسول الله 12 ساله شده. وقتی که میخواه در تجارت بوره رسول خدا را میخواه که است بیله در خانه، اما دل چی در پشی است، اما اراده نمیتونه که رسول الله را تنهایش بیله. وقتی که خدا حافظی مونه اشکای رسول الله جاری مشنه، یعنی اصلا جدایی بین حضرت ابو طالب و رسول گرامی که 12 ساله است این جدایی ناگوار است، اصلا امکان نداره که حضرت ابو طالب تنها بوره. خلاصه حضرت طالب اراده اونه و رسول گرامی رم قد خود خمیاره. وقتی که قد خود خمیاره قبل از اینکه اینا در شام برسه در یک منطقه است نام از منطقه بصره است و در این جایی است اینا روی بروی مشنه قد یکی از اندیشمندان یا قد یکی از پادریای مسیحی که شخصی عابدی بوده، زاهدی بوده، کسی که واقعا هنوز دین اسلامی نبوده، کسی که برحق بر دین مسیحیت بوده و دین مسیحیت را درست مطالعه داشته در نام بحیرا. وقتی که ابو طالب علیه السلام قد از اینا روی دروی مشنه تا نگاه از طرف از قافله و من قافله تا نگاهش در صورت مبارک رسول الله میفته چی موگه؟ موگه ای فرزند اسکی است، ای نوجوان ای فرزند اسکی است، یک عجیب ابوهت داره، یک عجیب گفتار داره، یک عجیب شکل و شمایل داره. رسول گرامی بسیار زیاد خوبصورت بوده، این قدر خوبصورت بوده که نقل است که از تمام زیاد من پیغمبرا که در حسن خو مشهور کیه حضرت یوسف علیه السلام است. یک روز امیتر قد حضرت زلیخا آلی که عرصی زنا شده یک روز دیسکشن مشنه درباره پیغمبر آخر الزمان. زلیخا را چی مگه خبر پیغمبر آخر الزمان ما پیش هیچی نیستم، این قدر او قشنگه، این قدر زیباییه، این قدر شیبشاب شی. خلاصه تعریف مونه آخر زلیخا مگه بس کو که ما تو ریله داده عاشق ازو نبی مشم و شکی نیست تمام زیبایی‌ها جمع است من وجود مبارک رسول گرامی صلوات الله علیه. یک صلوات بخوانین بر محمد و اهل بیت محمد. خب تا که بحیرا چیمشی در رسول اکرم میفته میره سوال نه که ای فرزند اسکی است تمامی مگه ای برادر زاده حضرت ابو طالب علیه السلام است. حضرت ابو طالب را مگه در تنهایی در سو کار دارم، مگه او تمام نشانیایی که ما مطالعه کردم من کتابای از خودون خون من قدیمی کتابا چی تورات باشه چی انجیل باشه چی زبور باشه وقتی که مطالعه کردم مگه ای تمام نشانیا من زی فرزند اشمو گست وجود داره، ای تمام نشانیا من زی است. لہذا مهر نبوت رم برای بازوی شتوخ مونه مگه ای پیغمبر آخر الزمان است.
ای پیغمبر آخر الزمان است. و جناب ابو طالب ده میرا چند بار که وقت قد مشرکین مثلا بیش شده رسول گرامی امیر گفته که ما از لات و عزای از شما بیزار هستم. خب اینا تمام بر چی دلالت مونه؟ که حضرت ابو طالب علیه السلام اگر مثل ابو سفیان و ابو جهل و مثل خالد بن ولید و مثل خیلی دیگه اگر مشرک مبود خب ابو طالب علیه السلام هیچ وقتی عهدهدار نموشود. هیچ وقت از یک موحد کسی که خداهای زنا را درو کسته میخوایم میده کنه، کسی که عقیده زنا را درو خلاصه اصلا قبولش نداره. خب اینا تمام نشانه های توحیدی بودن حضرت ابو طالب علیه السلام است. تا که خلاصه اونا خبر میده حضرت ابو طالب علیه السلام را، دیگه حضرت ابو طالب سفر شام را ترک مونه. امزونجی واپس قد رسول خدا مایه دیگه قافله پیش موره اینا واپس مایه. و وقتی که آماده گفتم دیگه تا که خوب رسول الله برای پای خستاده نشده امیتر جناب ابو طالب از رسول خدا دمزی کیفیت دفاع مونه. رسول گرامی وقتی که 20 ساله مشنه قرار است که امسال خودی رسول الله به عنوان یک تاجر بوره در کجا؟ در شام. آلی چی رنگ بوره به عنوان یک تاجر؟ رسول الله تا که 20 ساله است من مردم مکه مشهور است که صادق ی امین. من مردم مکه تمام شفته رسول الله است. حتی مشرکین وقتی که میخواه یگو دنه امانت بیله میاره پیش رسول الله میله. یعنی تمام کس رسول خدا را من مدینه وقتی که صدا میزده در نام اصلیشی که دیشب خدمت شما عرض کردم محمد صلی الله علیه و آله و سلم و احمد کوئی نمونه بلکه صدا میزنه صادق صادق امین امین. یعنی چونکه امانت دار بوده، چونکه در اوج صداقت درون وجود رسول گرامی است. اما از این نظر بسیار مشهوره من کل طایفه های مکه. آخر کس جناب ابو طالب رسول خدا رو مگه دمنه مکه که جناب خدیجه سلام الله علیها است یک زنی است که از تمام زیاد مال و تجارت داره، از تمام زیاد امیر حضرت خدیجه است که هزارا بعض اوقات هزارا شتور مشده امو سامان تجارت چی. جناب ابو طالب مگه بیا بوری قد حضرت خدیجه گپ میسنی. رسول گرامی مگه خودی حضرت خدیجه از پس ما آدم رایی مونه. خود چی که آدم رایی کد بس مو مذاکرات مونی. آدم رایی مونه الا مذاکرات مونه که منیزی کمایی کی مشنه رسول گرامی حصه دار باشه، نه ای که رسول الله زیر دست خدیجه باشه یک دنه کاریگر برای زو باشه ایتر نیه. یعنی خود چی حصه دار است چونکه رسول الله درایت چی، فهم چی، امانت چی، صداقت چی از تمام بهتر است. این معامله را جناب خدیجه قبول مونه. و جناب خدیجه یک دنه غلامی از خود خوره دنام میسر است که ایره قد رسول خدا میله که تو دزی سفر خلاصه رسول الله را خدمت کردنی استی و کارهای رسول الله را مو به مو کس بریز ما باید گزارش بدی که چی رنگه قد مردم گپ میزنه، چی رنگه دیسکشن مونه، رفتارش چی رنگه است تا که در آینده کلانترین تجارت در مثلا قد ازی آدم انجام بدیم. خب رسول خدا موره دزی سفر وقتی که دزی سفر موره و در برگشت که است فایده های زیادی مشنه. یعنی از این پیش که اینقدر کمایی حضرت خدیجه مشود این بار 4 برابر از او کمایی کده. اما قدر که ایهد شده بود قدر رسول الله که اینی قص پرسنت شی استو چند برابر از او رسول الله را میده. و وقتی که میسر مایا گزارش میده مگه قسم به خدای عجیب انسان است، گفتاری ازی کردار ازی رفتویشی اشتویشی گبزدویشی قد مردم اینقدر تعریف من پیش حضرت خدیجه سلام الله علیها که این آدم از بتها بیزار است، این آدم مشرک نی است، یک عجیب کیفیتی داره. بس در اینجا اینا قد یک دیگه از عیسایی پادری که روی شده و هم تعریفای از رسول الله را پیش از اینا کده که آدم عجیب آدم است، منیزی نشانی های نبی آخر الزمان است. وقتی اینا را میره قد حضرت خدیجه قصه مونه، حضرت خدیجه آهسته آهسته خلاصه یک عشقی یک علاقه شدیدی نسبت در رسول الله پیدا مونه. خب خودش چند جهت داره. اموی حضرت خدیجه مسیحی است، یعنی مسیحی پادری است.
خلاصه یک مسیحی پادری است همیشه که حضرت خدیجه را امیرمو گفته که خدیجه تو در آینده قد یک عظیمترین هستی عروسی تو مشنه و بسیار که ورقه بن نوفل احترام رسول الله را مکده و وقتی که اینا منی خود خانه قصه مکده ورقه که امیر مو گفته حضرت خدیجه را و دیگه فامیلی را که آدم منیشی نشانیا است. یک شب که جناب خدیجه سلام الله علیها خواب میگرنه خبر میخوایم این قصه ها را که کنم برای خیلی ها التماس دعا مگن برای بخت خو خیلی از خواهرها برای بخت خو خیلی از برادرها التماس دعا مگه که بابا ارسیمو نشده مو خوب د عمر رسیده د سمر رسیده خوب پخته شده تا پردنی استه لہذا برای مو دعا کو ارسیمو شونه. بعضی از مادرها برای اولادای خو برای بچا و دخترای خو مگه التماس دعا بخت بعضی ها مگه بخت چی بند شده لہذا امی داستانه کی مگم او خواهرها و مادرها او برادرایی که خلاصه پسی بخت هستند یا برای بخت اولادای خو میخواین دعا شونه اونا قد حضرت خدیجه سلام الله علیها متوسل شونه. حضرت خدیجه سلام الله علیها خواب میگرنه که سورج از یکی است زیادتر نورانی شده و این سورج آماده از برای مکه آماد برای خانه کعبه و اون چی که است چکر زد و درون شد سیده من خانه خدیجه و صبح که مشنا حضرت خدیجه تعبیر خواب خوره از نوفل کی امویشی است نوفل بن ورقه مورا از این سوال منه که ما امو جان اینی رنگ خواب دیدم بس امویشی مگه خبر ای چی است تو د زودی عروسی تو مشنه تو د زودی پسی بخت مشنی اما قد هستی تو عروسی منی که تو ازوبا چی است ملکه عرب و عجم درست مشنی. خب این تمام خواها و این تمام نشانیا خلاصه جناب حضرت خدیجه درباره خود چی است قبل از اینکه قد رسول الله عروسی کنه یک زن بسیار خوب یک زن بسیار متدین مؤمنه بوده و خیلی ها خواستگاری رایی کردن مثل ابو جیل مثل عتبه مثل ابو سفیان تمامی از اونها حضرت خدیجه سلام الله علیها ریجکت کرده اما خودشی آدم رایی مونه حضرت خدیجه خودشی آدم رایی مونه در خدمت جناب رسول الله که یا رسول الله اگر مایل هستین قد از من ازدواج کنین شما کسی در خانه از من خواستگار رایی کنین. خب از این چی نتیجه میگیری یعنی بعض اوقات کسی بعضی اگر خانهش خواستگار نمایه اگر خبر گودن مومن ای تر نیه که چیمکورکی بال کده بیدی آج اقا یک دنگه برای منبر زد صبح خلاصه دست دختر خو گرفته خلاصه گو جای نه یعنی بعض اوقات اگر خواستگار نمایه خودی پدر د فکر باشه خودی مادر د فکر باشه یعنی اگر دید یه گود انا مناسب مثلا فرض کو انسانی است مؤمن است متدین است و تمام کوالیتیز انسان است تمام چیز دیدین د خواستگاری مگه نماز و روزه و خیلی چیزایی که مربوط د ذات است خودی است توخ نکنین. یک دنه مسلمان باید نمازی باشه باید روزه داشته باشه یک دنه مسلمان باید که واجبات را احترام شی کنه محرمات را ترک کنه اما او چیزی که منی یک دنه بچه باید توخ کنه چی باشه او بچه را توخ کنه چقدر غیرتمند است او بچه را توخ کنه چقدر وفای به عهد داره او بچه را توخ کنه که گفتگویش قد پدر و مادرش چی رنگ است او بچه را توخ کنه که اندوالایش کی است دوستایش کی است و ازوله به من دخترم کی است میخوای من دختر کوالیتیز توخ کنی خدا یک دیدوخ نمفهمی مور تحقیقات درباره دختر مگر نه درباره مادرش تحقیقات کنو اگر مادرش انسانه اگر مادرش انسانیت داره اگر مادرش در خانه پدرش را عزت میده پدر ازور اگر تاج سر خو جور کده نه چپلی پای خو جور کده بفهمین از این مادر که بهترین دختر در دنیا هم آیا تقریبا 90 سے 98% یک دنه دختر که خوی و خلق مادر خور میگره مادرش که زبان درازه مادرش چڑچڑی است مادرش قدید منی فیملی قد تمام زده رئی است مادرش شوهر خور چپلی خوم خیال نمونه ای دختر ولو مدرسه بوره ای دختر ولو کالج یونیورسیتی بوره ولو که است قوم و نجف بخانه ای اخلاقی دیده بعض اوقات بزرگا از منجی ششته بزرگا چی مادرها باشه از من خدا بیامرز مادر من یک دنه مثال را خدا مغفرت کنه انشاءالله تمام مادرایی که از دنیا رفتن یک مثال را اکثر میزد وقتی که قارش میماد مگفت خویی که از شیر درآید از مرگ برآید یعنی خویی که مثلا بعضیا
خلاصه بعضیا خلق و خویشی ایرنگا تربیت شده، امو اولنا کالج چی کی آغوش مادر، اولنا یونیورسیتی چی کی آغوش مادر است، ای بعض چیزها را از مادر دودیه میگیره، ای بعض چیزها از گیرزی حذف نموشه تا اینکه خلاصه که است قدزی خوی خلقو که است بوره در زیر منا خاک که است خو کنه. برحال جناب خدیجه سلام الله علیها فرد رئیمونه رسول گرامی جواب میده که ما قد امو جانی از خود خون حضرت ابو طالب علیه السلام مشورت مونم، ما قد جناب ابو طالب مشورت مونه و حضرت ابو طالب خواستگاری جناب خدیجه موره و اینا هم انشاءالله من خو گپ میزنه و از دو طرف که است اوکی مشنه. عروسی حضرت خدیجه با علی با محمد مصطفی صلی الله علیه و آله و سلم. خب اموتر که ذکر کردم یعنی متوسل شینین قد حضرت خدیجه سلام الله علیها وقتی که توفیق داشتین رفتین در مکه مکرمه حتما در جنت المعلا بورین، به طور خاص در زیارت حضرت خدیجه سلام الله علیها، به طور خاص در زیارت حضرت ابو طالب علیه السلام. امو تر که گفتم امشاو متوسل شونین و امشاو کوشش منی امی جمله ها را که مگی برای از او دعاهایی که زیاد چی در لایف مثلا مردم مکدن و غیر ازی برای اونایی که پسی بخت است انشالله امشاو گسته اینا که است حاجت های خورا از خداوند عالم بگیرن. برای بخت که است مگه هر جایی که خواستگاری رفتین چیکار منین حدیثی که سار خانده بورین، اگر اول تحقیقات را کدین مثلا شک دارین که خدا دختر بیده نده، خدا خبر قد از مو وصلت کنه نکنه، مگر سوره طه را لکایی کده من یک کپڑے سبز لپیٹ کده در پیش قبیل آدم، سوره طه را کی طرف مقابل خلاصه یعنی زیاد سخت گیری نمونه، زیاد بهانه گیری نمونه و انشالله این کارا که است در خوبی مشنه. و غیر از این یک دنه داستان را که از آقای قراتی شنیدم، من سوشل میڈیا مستا شاید خیلی هم شنیده باشن، اجی آقا نقل مونه ای سچا واقع است دیگه، نقل مونه یک دنه دختر بود در یکی از جاها، ای بیچاره کم از نظر ظاهری یعنی خوبصورت نبود، یعنی از نظر ظاهری خلاصه چهرهش هم درست نبود، یعنی که مثلا چی مشودن چهرهشی در اردو مگه چایه خلاصه لکه مکه زیاد داشته، آر خواستگار که ما درد مشود یک دنه دو دنه 10 دنه 20 دنه، این دخترم پریشان بیچین. آخر چیکار مونه اینا که است یکو خاص بیوچی پالر پیش ازو مبره کی را این دفعه یک دنه خواستگار میخواه خانه شی باید، اما این بیچاره چی است سو اگلی یعنی بسیار بد صورت است و هر کس ریجکت مونه تاکه منگر نکس در طرف شیش نمایه، بس یکی یعنی هر چی که زور داره امو بیوتی پالر خلاصه چی مگه فشل مگه نخه مگه هر انجام میده ایر جور مونه، وقتی که تیار مونه بازم امی بیوتی پالر یک دنه جمله مگه خبری جمله را چی مگه درست ما خو مهنت کدم و دمیقش جور کدم لیکن گیرنتی ده نمیتونم که او خواستگار تو را قبول کنه، این جمله را مگه دیل زی میده مشنه ما ده خانه ای ترنیه که از دنیا مایوس شونه گولیار جمع کده بین زما بیزم خواستگار نماید دیگه زندگی رو ختم کنه او ترنیه است. ای چیکار مونه ما برای مسلح عبادت جای نمازی را اوار مونه 2 رکعت نمازی حاجت میخانه، آخر چیکار مونه دزین شی گریه مونه بر مصیبت امام حسین علیه السلام و یک کم خاک کربلا میگره، این خاک کربلا را دروی خو مودونه و بعد از او چی مگه یا امام حسین خانه از ما خواستگار مایه دیگه ما غیر شما خاندان کسی را نداری، ما کجا برم پیش اسکی بگم ای درد دل را که هر کس مرا ریجکت مونه، یا امام حسین امروز خود تو میدانی این خواستگار را که است خود تو درای راست بیاری که این خواستگار درست جواب بیده. خبر این چی مشنه وقتی که لحظه خواستگاری میرسه تا که بچه ایر منگرنه قد خود دل خود چی مگه قسم به خدا چی حسن داره ای، الان که من زیباییش یکو چیز اضافه نشده
امو دختر است دمو کندیشن است بدون میکاپ آماده فقط خاک کربلا در چهره خود زده عروسیشی مشنه مگه 80 سال یاردو زندگی مونه مگه این قدر شوهر شیر خوش داره این قدر خوش داره همیشه تعریف شمونه خدایا شکر چی قدر زیبا زن عطا کده مرا وقتی که زن چی یگو جای موره از پشی صدقه میده که زن از مرا نظر نلگه یگو کس چیم نکنه حسد نکنه پس شما خبرین یک عجیب چیزی است یک عجیب داستانی است حرفا یک جمله مگنه که با یعنی حرفا حالی دارد که بی بیان نتوان آورد این یک دنه حریف وقتی که نیمه شب برای نماز شب بال مشنه راز و نیاز قد خداوند عالم مونه یک کیفیت یک نورانیت خاصی یک خلاصه نشاط خاصی که است این را نصیب مشنه و این نشاط را نمیتونه برای مردم توصیف بده و نه مردم که است نشاط زورت که است درک میتونه اینجا امام حسین علیه السلام این خاک کربلا کاری کده که این زن بسیار خوشنمایی شده برای کی؟ برای شوهری از خود خون در اینجا نکته خدمت شما عرض کنم خوشنمایی من صورت نیه خوشنمایی من سیرت است صورت بسیار ظاهری است صورت چند سال دوام داره صورت 5 سال 10 سال 20 سال بعد 20 سال و آدمی که دنبال صورت بوده اگر یک چینجینگ من صورت عصیب آیا کم چین و چروک دبر صورت پیدا شونه اون گم کویره مورا دنبال نو چیز مورا پس اصل کی خوبصورتی است درون وجود انسان است اگر مثلا فرض کو برای جوانا ارسمونم یگو جوان را زنی بسیار زیبا میلاو شونه یعنی دیگه خلاصه فل خوبصورت باشه تمام معیارات منشی باشه اما این زن او شوهر از خود چپلی خو هم خیال نکنه می ارزه می عروسی می ارزه امی زن نه خوبصورتی منه چی است منه کردار است منه وجود انسان است بعض اوقات گفتم بعضی انسان است که از جانب خداوند عالم اینا را توفیق دادن که منه زبان زنا شفا است 5 منت قدزی بیشی غم دنیا از زیاد تموره خبر این یک ازی هستیا کی است جناب خدیجه سلام الله علیها است یعنی جناب خدیجه سلام الله علیها دو هستی از تمام زیاد برایش ظلم شده یک حضرت ابو طالب علیه السلام است که جاهلای عالم دنام عالم دنام مفتی دنام خیلی از دانشمندی اینا جمع شدن کتاب لکایی کردن برای ذکی حضرت ابو طالب علیه السلام را مشرک ثابت کنه اینا قدر سر سیزن اگر من علی علیه السلام من شخصیت علی کردار علی گفتار علی شجاعت علی غیرت علی من سر سیزن اگر اینا یگودن شک و شبهی پیدا مکد قسم به خدا اینا کتابها در خلاف علی لکایی مکدن اما هر چی کی گشتن هر چی کی ساختن مثلا من قرآن مجید است که بعضی از چاپهایشی خلاصه از عربستان هم چاپ مشنه که بعضی از یک چند سال قبل که قرآن آماده بودن در کمال بیشرمی آیت هایی که درباره منافقین است شان نزول زور چی لکایی کرده بودن توبه نعوذ بالله نام علی مرتضی را لکایی کرده بودن اگر این ترم لکایی مونه بازم خودون چی شرمنده است در کجا شرمنده است ضمیر خونه نداره در نزد ضمیر خو شرمنده نیست ضمیری که پر از کثافت باشه ضمیری که پر از نجاست باشه هیچ وقت که است او ضمیر انسان را که است خلاصه ملامت نمونه خب اینا در مجامع علمی وقت غیرا مایا هندو آماده علی را مطالعه کرده یعنی مثلا عیسائی آماده هندو آماده هر کس که آماده علی را مطالعه کرده اونا برای از اونایی که خلاف علی حرف میزنه برای از اونا خنده کرده مگر عقلی از شما کور است علی را نمیشناسین برحال اینا آمادن اسمس حضرت ابو طالب علیه السلام گفتم یگو جای نشان بدین که حضرت ابو طالب علیه السلام یگو دنه بود داشته باشه یا حضرت عبدالمطلب یا هاشم یا عبد مناف یا دیگه اجداد رسول الله پس ثابت ندستن و دومنه هستی که از تمام زیاد ظلم شده برایشی حضرت خدیجه سلام الله علیها هستن خب حضرت خدیجه را چیکار مثلا چی رنگ گفتن حضرت خدیجه را در خلاف شی حرف نداشتن سوایی که آمدن عمر شرکلان ثابت کنه
غیر از او دیگه حرفی نداشتن. اما یک ظلمی که شده اینی است، فضایلی که حضرت خدیجه داشته بود کلمه خدیجه را دیلیت کردن، حذف کردن، یک نامی دیگه ایت کردن که خودون چون مفهمین چی نام های را یا چی نامی را میتونن ایت کنن. دمی حد شدن. یک روز بعد از رحلت حضرت خدیجه است، عمر رسول الله غالبا یعنی قریب 60 سال است، از 55 سال بال است. من خانه می ترشیشتن و من خانه خیلی ها هستند، از جمله جناب عایشه هم هستند. من خانه دیسکشن مشنه، بیس مشنه و نام جناب خدیجه سلام الله علیها مایه، نام جناب خدیجه مایه رسول الله اشکبار مشنه. پس از این معلوم مشنه برای کسی که رسول الله غمگین شونه او باید یک هستی باشه، یک شخصیت باشه. رسول الله که دربارهش قرآن مجید میگه و ما ینطقو عن الهوا، یعنی از هوای نفس کو نه یگو حرف میزنه نه یگو کار مونه از هوای نفس کو، هر کاری که مونه از جانبی پروردگار عالم انجام میده. دیگه تعریف مشنه، تعریف از خدیجه است. خدیجه همدرد اسما بود. خدیجه کسی بود که اولنا زن بود که اماد اسلام را قبول کرده، یعنی اولنا زنی که بعد از اینکه رسول الله مبعوث به رسالت شده اولنا کسی که صدا داده اشهد ان لا اله الا الله و اشهد ان محمد رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم. اللهم صل علی حضرت خدیجه سلام الله علیها بوده و من مردا حضرت علی علیه السلام بوده. ایره تمام عالم لکایی مونه، این قدر کلو تکرار شده اصلا گنجایشی حذف کدوشی نیست. خب حضرت خدیجه کسی بود که ما قچی دردهای دل خمو کدم. رسول الله بالاخره نیاز ده درد دل داره، نیاز ده یک همراز داره. وقتی که قصه منو خدمت شما، وقتی که جناب جبریل نازل شده تمام داستان را اول کسی که پیشی نقل کرده حضرت خدیجه سلام الله علیها بوده. خب این گبار گفته بس دونجی خلاصه ای زوجه رسول الله که جناب عایشه است یک مرتبه خلاصه کم زور میده شیر قارش مایا از رسول خدا را چی میگه او پیر شد، مرد، رفت، ختم شد. از او کده بهتر شی قدستو است، از او کده بهتر شی ده پیشتو است. تا این جمله را میگه رسول خدا قارش مایا که هیچ وقت مرا بهتر از خدیجه نصیب نشده، هیچ وقت مرا بهتر از جناب خدیجه نصیب نشده. بهترین زن عالم حضرت خدیجه الکبرى سلام الله علیها است. خبر این دلیل چی است؟ نمیخوای بوری ریز دلیل را بدر کنی بریش بیس کنی این کتاب چی میگه، نه، فقط یک دونه جمله را خدمت شما عرض کنم. اگر حضرت خدیجه سلام الله علیها بهترین هستی در روی عالم نبود بین زنان، حضرت خدیجه سلام الله علیها کوالیتی ازیره نداشت که مادر فاطمه زهرا باشه. دیگه امی کم فضیلت است، یعنی هر کس هر زن صلاحیتی ازیره نداره که مادر سیده کونین ام ابیها فاطمه زهرا سلام الله علیها باشه. امی یک دنه فضیلت بر فضیلت تمام زنان عالم برتر است. واقعا از این که بال فضیلت بری حضرت خدیجه سلام الله علیها. پس یعنی همسر رسول الله چی کسی است؟ خدیجه ای که صاحبی ایتر فضائل است. جناب خدیجه خب ازدواج زین مشنه طبق البته اختلاف است که حضرت خدیجه 40 ساله بوده یا از او بال خونه بوده، لیکن از او تار برش اختلاف است. بیر حال امی جمله را میگی که حضرت خدیجه فرض کو 40 ساله بوده و رسول گرامی 15 ساله بودن. ازدواج مشنه و حاصل از این ازدواج 6 اولاد است که من تاریخ ذکر شده. من از این 6 اولاد 2 دانه بچه است، 4 دانه دختر است که نام از این 2 بچه چی است؟ یکش قاسم و دیگهش عبدالله است که قاسم را نام طیب معروف است، عبدالله نام طاهر معروف است که 2 فرزند چی، یعنی فرزند از رسول الله و خدیجه ای 6 دانه است که 2 بچه‌شی قبل از اینکه رسول الله 40 ساله شونه مبعوث به رسالت شونه از دنیا موره و من دخترایشی خلاصه زینب است، ام کلثوم است و چهارمش حضرت فاطمه زهرا سلام الله علیها است. رسول گرامی وقتی که 40 ساله مشنه
اکثر میماده رسول خدا در غار حرا عبادت مکده. اکثر میماده غار حرا طرف شمال مکه است و غار حرا که مثلا از دامن کو تا بوری سری کو و اولبه که غار است تا اونجا تقریبا نیم گنته است. اونایی که استریمنه داره هر روز کوتل، شاید شبیه کوتل باشه، شبیهشی نه، یعنی درفتوشی مثل کوتل است که تقریبا نیم گنته میلگه. جوانایی که الحمدلله استریمنه داره شاید ددام اینچ بوره، مو دزونا کار نداره دیگه. اما برای بزرگا، برای که دستینی اسمو است خلاصه زیاد اسپیڈ نیست، امین نیم گنته مکسیمم تایم شی است. رسول گرامی ما رفته اونچی برای عبادت و اکثر ماهای مبارک را رسول خدا در اونچی عبادت مکده. امین یک دانه لطیفه خدمت شما بگم که خلاصه امیم دفعه پیش مادن انشالله اسباب ازی نه که مزمدی کس باشه، اسباب خلاصه کم مجلس اسمو خلاصه اسباب لطیفه برحال در سر کو رسیدی از یک بنده خدا که زیاد ضعیف بود، یک کم ضعیف بود، خلاصه بسیار برایش سخت تیر شده بود. گفتم چون که از اونجا لایف هم ده بودی خوب در لایف سوال نکردم، از او بعد سوال کردم که مثلا حاجی چطور تیر شد برای تو تا اینجا که آمدی؟ گفت دیگه خوب بود. گفت او اتای امیر رسول خدا دزی مکه کی قدر جای کلان آرلا بهجزی داشتم زو سر غونډي معلوم دی له بداشته. گفت جای قات بود که دزی بلندی هم ده بوده. خب بیر حلو منیزی گو چیزا نیه که آدم بگه نایی. خب او همو اخلاص، یعنی از نظر اخلاصی از خود خود مگو بس مگو چطور امکان داره که جناب خدیجه هم تا این جبال شونه بایا و برای رسول الله نان بیاره. برحال رسول گرامی دزی غار حرم رفتن، دور از تمام تنشنا، دور از تمام هم و غم دنیا ما رفتن در اونجی و اونجی وقتی که رسول الله 40 ساله مشنا، فقط امی مقدارش نقلنم خدمت شما. وقتی که رسول الله 40 ساله مشنا فرشته و حمایه جناب جبریل امین وایا یا رسول الله السلام علیک بسم الله الرحمن الرحیم اقرا باسم ربک الذی خلق الانسان من علق. ای رسول گرامی از این لحظه به بعد وقتی که شما این آیت را تلاوت کردین، از این لحظه به بعد شما رسول هستین، از این لحظه به بعد شما نبی آخر الزمان هستین. وقتی که رسالت رسول الله اعلان شده دمی لحظه علی مرتضی علیه السلام منی نهج البلاغه نقل مونه که کنار رسول الله بودم. علی عمرش چند است؟ علی علیه السلام دیگه 10 ساله شده، رسول خدا 40 ساله است. علی مرتضی من نهج البلاغه می فرماید که یک صدای عجیب و مایوس، یک ناله بسیار زننده، بسیار زشت و بد را شنیدم. از رسول گرامی سوال کردم یا رسول الله این چی ناله ای است؟ رسول الله فرمود این ناله مایوس بودن شیطان است. از اینکه ما مبعوث به رسالت شدم، از اینکه ظهور نبی آخر الزمان شده، شیطان مایوس شده. شیطان خبرین در چند جای مایوس شده؟ طبق روایات در 3 جای. یک زمانی که حضرت آدم علیه السلام توبهش قبول مشنه، آدم علیه السلام ترک اولا انجام میده، توبهش قبول مشنه، دعایش قبول مشنه، اینجا شیطان ناله مونه ای وای. گفته از او بنده خدا ای وای خاک بسرم ای چی شد؟ یعنی خاک در سر شیطان مشنه که حضرت آدم علیه السلام توبهش قبول مشنه. و دویم جای امین در غار حرا است وقتی که رسول الله مبعوث به رسالت مشنه. و سوم جای خبر این کجا است؟ قرآن مجید هم ذکر کرده کجا است؟ اگر گفتین در غدیر خوم است که وقتی رسول الله اعلان مونه ای مردم دنیا بدانین من کنت مولا فهذا علی مولا. وقتی که اعلان مونه رسول گرامی در این جای شیطان مایوس شده و شیطان ناله از یأس سر داده. پس علی مرتضی علیه السلام مگه وقتی که این ناله را شنیدم سوال کردم یا رسول الله این ناله کی است؟ رسول گرامی فرمود یا علی جان چیزی که ما میگرنم تو میگرنی، چیزی که ما میشنوم تو میشنوی، فرق از ما از تو اینی است یا علی جان. تو کی است؟ جانشینی از ما است، ولی از ما است، وسی از ما است. یک از جاهایی که یعنی ولایت علی را گفته. اما بعد از من دیگه یگو نبی نمایا،
تو برار از ما هستی، جانشینی از ما هستی، ولی از ما هستی، وارثی از ما هستی، اما نبی نیستی. خلاصه ولایت علی مرتضی را در چند جاهایی که رسول گرامی اعلان کرده. علی مرتضی علیه السلام می فرمایا انشاءالله که غار حرا رفتین، این آداب بال شده و آداب تا شدهش اینی در ذهن چون باشه. اینا کی دزی بلندی کی بوری آل منده مشنی از طواف ممنی از عمره ممنی از عمره مفرده. نه بابا، بورین جایی که جناب خدیجه سلام الله علیها قدم زده، جایی که علی مرتضی عبادت کرده، جایی که محمد مصطفی صلی الله علیه و آله و سلم عبادت کرده، جایی که جناب جبریل امین نازل شده، جایی که نزول قرآن اعلان شده، جایی که مثلا اعلان رسالت رسول الله شده، اونجا اگر آدم بوره 2 رکعت نماز بخوانه، خلاصه یک یادی از رسول الله مشنه، یک تجدید عهد قد رسول گرامی مشنه. علی مرتضی علیه السلام می فرمایا وقتی که بدر شدی بدن رسول الله می لرزید، وقتی که آهسته آهسته تام مادی و تمام سنگ و چوب و خاک و خاشه، زمین و آسمان و فضا، اینا را کی درک مونه؟ علی مرتضی درک مونه و تمامی گواهی میداد اشهد ان لا اله الا الله و اشهد ان محمد رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم. یعنی تمام گواهی میداد. شما اینجا یک نکته است، البته اگر درس کلاس باشه زیاد منشی جای گنجایشی بیستره. یک ظریف نکته است، در او زمان ابو جهل چقدر جاهل بوده، ابو سفیان چقدر سفی و بدبخت بوده و خیلی ها که این انگریزه ها گواهی بر رسالت میده، این مثلا چوب و خاک و خار و خاشه گواهی بر رسالت رسول الله میده، اما اونایی که بظاهر شکلش انسان است، اما تا آخر مرگ حتی که بظاهرم که در فتح مکه اعلان اسلام مونه، ولی در مرگ نفاق و در مرگ بدترین منافق از دنیا موره ابو سفیان. پس اعلان که مشنخو بعد از رسول الله کجا بوره؟ سیده خانه حضرت خدیجه سلام الله علیها آماده و آماده از حضرت خدیجه سلام الله علیها چادری خواسته، کمبلی خواسته، بلکه تاکه چونکه پورا بدن چی لرزه، یعنی اول نبار ای که رسالت را اعلان کنه، ای که جناب جبریل امین را اکسپت کنه، پیغام خاصی از طرف خداوند عالم باید سخت است. بلی از رسول گرامی 40 سال عبادت کرده، تا 40 ساله شده مبعوث به رسالت شده. لہذا خانه حضرت خدیجه سلام الله علیها مایا و این تمام را ای تو زیت کی کارا شده برای کی توضیح میده؟ برای حضرت خدیجه سلام الله علیها. آل شما سوال مونم، اگر یک آدم، یعنی بعض اوقات دیدیم مو در زندگی خون یا بعض اوقات بعضیا ممکنه منی خانه خو قد خانه والا خور تجربه کنه یا منی دوستا، مو هر گبره بعض اوقات آدم حتی قد خانه والا نموگه، حتی قد بهترین دوستا از من 50 دانه دوست آدم قد یک دانه دوستا یک گبی خاص را موگه. مثلا در سیستمی که من قوم است و رفایی که است، فرض کو یک دانه عارف صدها شاگرد داره، هزارها شاگرد داره، این 1000 شاگرد چی هر کدامشی درجهشی الگ است، هر حرف را هر گبر قد هر کدامشی نمیسنه، اما ای که مو به مو ای تو زیت رسول خدا برای حضرت خدیجه در او قصه مونه، از این معلوم مشنه که جناب خدیجه امو قدر معرفت داره، امو قدر عارفه است، امو قدر زاهده است، امو قدر تقیه نقیه طاهره مرضیه است که گبهای رسول الله را گوش مونه و قصر و جان اکسپت مونه، قبول مونه. و الا خیلی ها کنار رسول الله بودن، بوی از رسول الله نبردن، خیلی ها نزدیک رسول الله بودن، در صحبت رسول الله بودن، ولی بوی از رسول گرامی نبردن. پس اینا تمام چی است؟ اینا تمام از فضائل حضرت خدیجه سلام الله علیها است که امشب دعای از مؤمی است، دعای از مؤمی است به حق حضرت خدیجه سلام الله علیها. خدای تو را قسم ده فضیلت های خدیجه کبرا، تو را قسم به مادر بودن حضرت خدیجه نسبت ده حضرت زهرا سلام الله علیها. تمام جوانایی که پس وقت داشتن
اگر بچه ها است اونا را زنای خوب عطا فرما. مراد از خوب چی است؟ انسان باشه. اگر که است دخترها است، خواهرای اسمو است، از خدا امیر دعا مونه که امشب این گری که منی بختی از اونا است، این گری از بختی از اونا باشونه و انسانای خوب روی در رویشونه، چی زن باشه چی مرد باشه، نامرد نباشه، مرد باشه. دعا کنین برای خوارای اسمو، اونایی که صاحبان دختر است قد مرد روی در رویشونه. و امیتر دعا کنین که اونایی که مثلا صاحبی بچه است، جوانایی که خودون چی پسی بخت است، یک زن گیرشی باید که انسان باشه، یک زن گیرشی باید که خلاصه بوی از انسانیت برده باشه. و اینا کی مشنه؟ زمانی که ما چیکار کنی؟ بوری دروازه را در بزنی، بوری صدا بزنی یا خدیجه کبرا سلام الله علیها، تو را قسم به دختر عزیز تو فاطمه زهرا سلام الله علیها میخوای مادرها برای بخت دختر خو، برای بخت بچه خود دعا کنی. نرین پیش جادوگرا، نرین پیش از اونا که مثلا خلاصه کارهای انجام میدن که مگه بخش واز مشه فلانی را بخش بسته کده. اگر هم این حرفا استن، یک مرتبه یک یا خدیجه بگین، یک یا فاطمه زهرا بگین، یک یا حسین بگین. خاک کربلا شفایا، آب زمزم شفایا، نام حسین شفایا، مجلس حسین شفایا، نظر حسین شفا است. این شبها ای چایی که در مختلف منبرگاه ها، مسجدها، در مجالس در نام حسین جور مشنه، ولو چای سیاه باشه، قسم به خدا منش شفا است. شرچی است که مو کم عقیده خود درست کنی، مو کم باور خود درست کنی. خبر این چرا بازیا در نام یا فاطمه زهرا قفل زندگی خود باز مونه، اما خیلی اوقات مو از شما در یک گلی بند گلی گرفتار مشنی. علت چی امی است که مو بعضی اوقات برای خود خود شک داری. موری میمشاو تذکیره منی از یک نوجوانی در میدان کربلا. اما تر ذکر کدم در کربلا خینه نبود، اما خینه حضرت قاسم امروزی که میده موها جوانای از مورا، خواهرای از مورا از راه حضرت قاسم دور مونه. حضرت قاسم کی است در میدان کربلا؟ جوانی 14 ساله است، یادگار امام حسن مجتبی است. خبر حضرت قاسم چی عهد کده؟ بابا جان حسن مجتبی اگر شما در کربلا نیستید، اما قسم به خدا یہ عهد قاسم است، قد خون خو از امو جان خو حسین دفاع مونه. سلام بر مادران شهید، اونایی که مادر شهید هستن، صبر منن، صبرش به خاطر حسین. شکر من خدایا، شکر فرزندم درای حسین شهید شده. یک مادر شهید مادر قاسم است، مادر شهزاده قاسم است. شب عاشورای فرزند خورا کنار خوشنده، قاسمم فردا روز عاشورا خبری ما چی میخوایم قاسمم، فردا یاد حسین مجتبی را تازه کنی. قاسمم ایتر نشونه که دل حسین غریب شونه و این جمله ها را بگه ای کاش حسین مجتبی می بود وقتی نگاه حسین طرف از تو بیفته یادی از پدر تو کنه. مادرش آماده من جناب قاسم را و امی جمله ها را مگه قاسمم صبح روز عاشورای، قاسمم ما میخوایم روز محشر نزد فاطمه زهرا سلام الله علیها سرخرو باشم. الله اکبر. خود مادر جوانی 14 ساله خوره برای شهادت آماده مونه. جناب قاسم در میدان کربلا آماده. الله اکبر.
اکبر چی ابوحتی داره. اما از بس که کودک پاهای قاسم در سم اسب نرسیده، خبر نزدیک امام حسین آمده، امی که نزد عمو جان خو حسین آمده، امی که اذن میدان از امام حسین خواسته، دیگه حسین بیچین شده، دیگه در وجود حسین آتش ایجاد شده. امام حسین حضرت قاسم را اذن میدان نمیده. روز عاشورا امی که حضرت علی اکبر آماده فوراً اذن میدان داده، اما جناب قاسم را قاسمم تو انوز نوجوانی، تو انوز در سن جنگ نرسیدی، تو برو در خیمه ها. قاسمم پدر تو در زیرا شهید شده، قاسمم برو از مادر خو از خانواده خو در آینده تو باید کفالت از اینا را کنی. اما قاسم بسیار اصرار منه، عمو جان چطور امکان داره تمام سپاهیان حسین به شهادت برسه، تمام سرها بالای نیبوره، اما سر قاسم سلامت باشه. الله اکبر. حضرت قاسم علیه السلام در میدان جنگ آمده، روبرو فوج عمر سعد را دزی انداز خطاب کده، دزی انداز رجزخانی کده. ای قوم عدو، اگر مرا نمیشناسین بشناسین، نام از قاسم ابن الحسن ابن علی ابن ابی طالب، ما سپاهی حسینم. آیا کسی از شما جرأتی ازیر داره، شهامتی ازیر داره در مقابل از مبایا؟ وقت جناب قاسم للکار کرده تا ای فوج یسیدا یکا یکا در میدان آمده، تمامی را جناب قاسم واصل جهنم کرده. یک مرتبه عمر سعد دستور داده و امی جمله ها را گفته که امروز از این خانه از این خاندان هر کسی در میدان آمده مانند حیدر کرار جنگ کرده. گروهی حمله شده بر قاسم ابن الحسن و یکی از نانجیبها قد گرز آهنین بر سر قاسم زده. امی که قاسم ابن الحسن از زنده زمین آماده صدا زده، السلام علیک یا ابا عبدالله، عمو جان حسین جان سلام برستو و آخرین سلام قاسمه. یک مرتبه تا امام حسین رسیده، من مقاتل درباره قاسم لکایی است، امی که از زنده زمین آماده از هر طرف عمله شده، اینقدر نیزه و شمشیر زدن که بدن قاسم که هنوز زنده بوده این بدن قطعه قطعه شده. تا امام حسین رسیده دیگه جای سالم دزی بدن نمانده، دیگه خدا میدانه امام حسین چی رنگه. این قطعهای بدن را جمع کرده، بین ابهای از خود و طرف خیمگاه برده و خدا میدانه چگونه اعلان شده. ای مادر قاسم، یا زینب کبرا، یا اهل حرام، انا لله و انا الیه راجعون. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. إلهي بحق فاطمة وأبيها وبعلها وبنيها والسر المستودع فيها وأجبنا يا الله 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 يا رحمن يا رحيم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك. خدای تو را قسم بی محمد و آل محمد ای جمع از ما را عاقبت و خیر بگردان. خدایا ای مجلس را، ای شرکت را، ای اهتمام را، ای نظر و نیاز را، ای خدمت را در درگاه از خود قبول بفرما.
خدایا دزی شب جمعه دعای ازمو امی است که ای جمع ازمو را زیارت مکه و مدینه نصیب بفرما. خدایا ای جمع ازمو را زیارت کربلا نصیب بفرما. خدایا تمام بیمارها را، بیمارهایی که برایش التماس دعا گفته، یکی از دوستا برای مادر خو التماس دعا گفته، خدایا ای مادر را، تمام مادرایی که اگر ناجوری و کسالت دارن، خدایا تمامی از اینا را شفای عاجل و کامل عنایت بفرما. خدایا تمام مسافرین سفر شب خطر بگردان. خدایا تمام اونهایی که به اولاد هستند اولاد صالح عطا فرما. جوانای پسی وقت را، ملتمسین دوباره جوانای مورد نظر را خدایا پسی وقت بفرما. خدایا تو را قسم به محمد و آل محمد از جمع ازمو، از مردم ازمو فقر و تنگ دستی را، به حیایی و به دینی را دور فرما. خدایا دشمنای ازاداری را، دشمنای ماتمیای ازمو را، دشمنای دین و قرآن را، دشمنای پاکستان را خدایا ذلیل و رسوا بگردان. خدایا تو را قسم به محمد و آل محمد در ظهور امام عصر علیه السلام تعجیل بفرما. قلب مطهر آن حضرت را از تمامی از راضی و شاد بگردان. داخل برای تمام گذشتگان شهدا، علما، اساتید، ذوی الحقوق، گذشتگان از این جمع، اونهایی که سالهای سال دزی مسجد نماز خواندن، خدمت کردن و کمک کردن، آل دیست از اونا از دنیا کوتا هستند. و بالخصوص برای مادر گرامی از مکی ظاهره حضرت زینب کبرا بودن و دمونجهی از دنیا رفتن، برای ازی مرحومه. الفاتحه مع الصلوات. صلی علی محمد و آل محمد وعجل